نیستن که بیان 2 ساعت بحث بکنن با یه نفر. تازه این بده، خطر داره. وقتی با نفر مستقیم بحث بکنن جبهه میگیره، مرز مشخص میکنه، میاد جبهه رو میندازه، میاد جریان رو میندازه. این ایسیس بچه ها، این کلیدی که دستشه یادتون باشه. میبینید دست کی دیده بودید اینو؟ کاهنای مصر باستان تو سریال حضرت یوسف یک چیزی مثل کلید دستشون، بهش میگن آنخ، نماد شهوت. آنخ ماهو، صاحب آنخ. امروز شما مثلا مجسمه آزادی رو میبینید، درسته؟ یک بانوی ایستاده رو به شرق، یک مشعل دستش گرفت. از خودشون که میپرسی این چیه، میگن این چهره نماد، این نماد تاییسه. تاییس کی بوده؟ همون شخص یا زنی که همراه اسکندر اومد و اسکندر شوروند که آتیش بزنه تخت جمشید. بعدها نگاه کردن دیدن چهره این شبیه به تاییس نیست. به فردریک آگوست بارتولدی ماسون بهش گفتن که آقا این شبیه تاییس نیست، اون سنگ‌نگارایی که تاییس داریم این شکلی نیستش. فردریک آگوست بارتولدی گفت این من تصویر مادر بیوه ترسیم کرد. بکنم گفتن که تحقیق کردن بابا این مادرش بیوه نیست که اصلا. میدونید منظورش کی بود؟ ایسیس، مادر بیوه همه ماسونا. اون مشعلم که رو به شرقه، رو به ایرانه، رو به تمدن شرقه. چون یک بار با مشعل اومد تمامی حریرهای تخت جمشید آتیش زد و تخت جمشید رو به خاکستر تبدیل کرد، یک بار دیگه رو به این تمدن ایستاد. میدونید چرا؟ از تمدن تو بیزاره. امروز شما فقط کافیه خیلی ساده یک تایپ بسیار آسان و ساده در کجا داشته باشید؟ در گوگل ایمیج فقط بنویسید ایسیس. ببینید توی اروپای غربی چقدر مال ایسیس تحت عنوان اسامی شرکت‌های مختلف قرار گرفته. ببینید چند تا شرکت در دنیا به اسم ایسیس هست. البته با توجیه ها، نمیدونم اینترنشنال سیستم، نمیدونم فلان به همان، یعنی مخفف. خود مجله ISI اصلش چی اسمش؟ ISIS اسم اصلیشه دیگه، این ایسیسه. میگم دیوانه‌وار نمادگراست، متحجره در این مسئله. سخنرانی بوده سال اواخر سال 2009 راجع به نقد فیلم 2012 بود و در واقع اونجا نقد این فیلم 2012 رو ما بهانه قرار دادیم در رابطه با پروژه آخرالزمانی و نظم نوین جهانی که اینها در دستور کار داشتن برای دنیا علل خصوص منطقه خودمون. در رأس اینو که قرار داره اردن با ملک عبداللهی که مادرش انگلیسیه. چند تا نکته در مورد ایشون وجود داره عرض بکنم خدمتتون. خیلی مهمه. اخیراً شروع کرده به تهدید کردن اسرائیل. میگه آقا اسرائیل وای حواست باشه فلسطینیا نکشه. کسی که عکساش موجوده که داره قهقه میزنه با اولمرت با رؤسای حکومت اسرائیل، خیلی عجیبه. من عیناً احادیثی رو که اینو بررسی کردم آدم ادوار و الان ان الآوان لقیام الخلافة الهاشمیه. الان دیگه موقع قیام برپایی خلافت هاشمی امام زمانه. اردن هاشمی اسم است این کشور.
این خب پیشگویی نیستش، این پیشبینیه و آدم خوب اگر بتونه تابع رفتاری دشمنش رو رصد بکنه، وقتی یک عدد توی اون تابع میذاری خیلی معقول میشه بفهمی که از برد چه عددی میگیری. التي اخبر عنها رسول الله صلی الله علیه و سلم. به ما خبر داد که رسول الله قبلا داد. حج سیهدی الله عبده عبدالله الثانی. اونگونه که خدا بنده خودش رو عبدالله الثانی رو هدایت میکنه. برای چی؟ لقتال الیهود. برای کشتن یهودیان. لقتال الیهود کی؟ بعد ان یدمر المسجد الاقصی. بعد از اینکه یهودیان مسجد الاقصی رو خراب کردن. و یبنو الهیکل. و هیکل سلیمان، معبد سلیمان رو ساختن. پس شرط نابودی یهودیان، حمله ایشون به یهودیان چیه؟ مسجد الاقصی خراب بشه هم نه ها، معبد سلیمان هم ساخته بشه. فیقاتلهم الملک عبدالله الثانی و یعید فتح بیت المقدس و یعید فتح بیت المقدس. نبشر الأمة الإسلامية بأننا نقترب من موعد قيام الخلافة التي ستنزل بيت المقدس، والخليفة الذي سوف يفتح فلسطين بيت المقدس. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. فإذا هذا الخليفة الذي سيبايع في فلسطين بعد أن يفتح الجزيرة العربية وفارس، وهو عبد الله الذي هو الآن يملك في الأردن. هذا الرجل سيهديه الله تعالى إلى هذا الفتح العظيم، وسنرى بأعيننا إن شاء الله عام كأجمل ما يكون، وستجتمع قلوب الفاتحين. الجيوش التي سوف تفتح فلسطين ستأتي إن شاء الله على يدي محمد الذي نحن نظن بأنه ابن لعبد الله هذا، عبد الله الثاني ملك الأردن حاليا، والله تعالى أعلم. برنامه‌شونم این بود، خطی از شمال افریقا تا جنوب ترکیه یک منطقه حائل درست بشه، این اراذلوباشون تو بشه. بعد الاستعانة بالمجاهدین من رایات الاسود، بعد از اینکه صاحبان پرچم‌های سیاه اینا رعایت کردن. پرچم‌های سیاه مال کجاست؟ تو روایت ظهور پرچم سیاه خراسانی مال کجاست؟ مال ایرانه. تو روایتش اینا میگن کجا؟ میگن خراسانی از افغانستان ظهور کرد. افغانستانی که قبلا طالبان رو اونجا سر کار گذاشتن، به قدرت رسوندن. والعراقیین، عراق هم که گرفتن. و سوریین، و سوریه. پس اینا بر سوریه هم برمونه. اما اینا بلافاصله میتونن به ایران بزنن؟ نه. اول میاد سراغ کی؟ تا بخواد شروع کنه سوریه با ایران قرارداد نظامی داره، همکاری نظامی داره، سوریه وارد عمل بشه. شاید بس مجبور بشه. خیلی جالبه برای اینکه نهایتا تو این جریانی که گفتیم اول خراب شدن بیت المقدس و فلان و فلان، آخر بخواد یهودو بزنه، تو این جریان مجبور شه به سوریه حمله کنه. مجاهدین سوریه اینجا معنی پیدا کنه. آدمایی از سوریه که میخوان کمکش کنن هوای این آقا رو دارن. بعدش مجبور بشه بره چیکار کنه؟ لبنان رو بزنه. مقاومت المعتدله، اون معتدلاش به کمکش بکنن. بعد بیاد عراق رو تجزیه کنه به 3 کشور، والعراقیین، این کسی که توی عراق. بعد بیاد سراغ ایران. بعدش هم اینها حکومت عربی رو در شبه جزیره عربستان، مصر، سودان، همینا رو اسم میبره. در کشور مغرب، تونس، لیبی. به گفته یکی از فرماندهان نیروی هوایی لیبی، در چند هزار شبه نظامی حالا شدن موضوع نگرانی نه تنها سوریه و عراق که کشورهای منطقه و جهان. شاخه داعش در مصر مسئولیت حمله به یک ناوچه این کشور در سواحل جزیره سینا را بر عهده گرفت. شهر موصل در شمال عراق به تصرف شبه نظامیان امارات اسلامی درآمد. گروه دولت خودخوانده اسلامی، پیشروی شبه نظامیان دولت اسلامی عراق و شام یا داعش. شبه نظامیان داعش در شمال عراق، شبه نظامیان دولت اسلامی عراق و شام کنترل طرابلس را در دست گرفت افشا شد. They start with the Taliban over here. They also go
all over, pop up all over the Middle East. The attacks are carried out in northern Africa. You start to see them in this area. You start to see them in Yemen. You start to see them in northern Saudi Arabia. And also another one, a very small one, over here. This is the Khorasan area. This is a really important, it's important that you understand the caliphate, the caliphate that Khorasan belonged to looked like this. It went all across the Middle East, okay, into Tunisia. Now, does this map look familiar? و همه فلسطین ها تحت سلطه یک خلافت بزرگ میارن و اون لحظه است که ملک عبدالله مهدی میگه من همون زمان بودم. نماد روسیه در این فیلم یک فرد بگین پولداریه که قماربازی میکنه و حتی انقدر پرروه میخواد تو این کشتی کیو ببره؟ چیا رو میخواد ببره؟ کلکسیون ماشیناشو میخواد ببره. اما نگاه کنید یه یه دختر یه جفت به قولی دوقلو داره دیگه، درسته؟ یکیشونو سوار میکنه، اون یکی هم سوار میکنه اما خودش میفته میمیره. ما میتونیم نتیجه رو بگیم روسیه دچار یک تحولی میشه و بعد میتونه به این حلقه و به این جرگه بپیونده. همه وزیران خارجه‌ای که برای این نشست اضطراری خودشان را به بروکسل رسانده بودند با تمدید 6 ماهه تحریم‌های روسیه موافقت کردند. اجلاس فصل بهار سران 28 کشور عضو اتحادیه اروپا روز پنجشنبه در بروکسل آغاز به کار کرد. محور اصلی این نشست نحوه برخورد اتحادیه اروپا با روسیه است. تک تک این کشوری که اسپرده شد هم بلا سرشون آمد و حتی سوریه رو تأکید میکنم که اینا برای سوریه برنامه دارن و دوباره تأکید میکنم که گروه‌های تکفیری با پرچم‌های سیاه رنگ در منطقه شکل خواهد گرفت. حتی به رنگ سیاه پرچم‌هاشون هم اشاره میکنم. این سخنرانی سال اواخر 2009 انجام شده. الان هم دیگه اوایل 2015 خب یا اواخر 2014 بگیریم، یعنی 5 سال پیش هیچ اتفاقی، هیچ کدوم از این اتفاقات تو منطقه نیفتاد و بندم تو این سخنرانی پیشگویی نکردم، یه چیز واضحی پیش بینی کردم. شما وقتی نگاه میکنید میبینید که 90% مسائلی که عرض میکنم به وقوع پیوسته. خب و از طرف دیگه تأسف میخورم واقعا برای خودمون که چرا تو کشورهای غربی اینا فیوچرولوژی دارن، آینده پژوهی دارن، آینده شناسی دارن و ما اصلا نداریم. خب اینها رو چیز شوخی می‌بینیم. اون سال من یادم زمانی که این سخنرانی انجام دادم یک جریانی خیلی تو کشور بنده رو اذیت کرد و اینا خیلی هم مصر که بنده رو ممنون سخنرانی کنن که تا همین الان هم سعیشون ادامه داره. خب یعنی تا همین الان نتونستن. خدمت شما عرض بشم بحثی که می‌کردم گفتن یعنی چی؟ شما برگشتیم یه گروهایی میان تو خاورمیانه میریزن با پرچم‌های سیاه شروع کردن سربریدن. این چه حرفی؟ این تشویش از آن عمومیه. میگفتم نه این خواهد شد آقا. یعنی خیلی عجیبه، شما بابت دانستن بیشتر باید جواب پس بدید. اسلام داشت میگرفت باید یه اتفاق بیفته. باید اسلام وحشیگری معرفی میشد که شد. فقط خون و خونریزی. مسلمانم که الحمدلله این دارش. یعنی آمدانه اینو انداختن جلو. چطور صفحات توییتر اینا بسته نمیشه؟ چطور سایت دارن اگر سایتشون زده میشه مسلمان‌ها دارن هک میکنن از این داستانا. ببینید اینا رو نگهشون میدارن با همین برنامه که گفتن به سمتش تو شاخ آفریقا اینا رو گندهشون میکنن، بعد اینها رو به هم میچسبانند، اینها رو منتظران مهدی نشون میدن، نبرد و فرسایشی نگه میدارن، یعنی ایران و عراق و سوریه همینطور باید درگیر اینا بشه. First dominate their part of the Middle East and then go on for their twisted idea of world domination. Doesn't care because they have a kind of apocalyptic view of what they are doing. They truly believe that the end times are here, that they are part of a cosmic struggle between good and evil, and they're the good guys.
Bible says that the method whereby the Antichrist would kill his enemies, Jews and Christians, is through beheading. Then after the Mahdi comes, there's the prophecies of him leading an army carrying black flags. Black flags will come from the east, meaning the lands of Khorasan. ما آمادگی باید داشته باشیم. تو آخر الزمان من بارها گفتم برید هوش رسانه‌ایتون و سواد رسانه‌ایتون رو برید بالا. با 2 تا عکس و 4 تا کلیپ گول نخورید. این جریانی که اونجا دید توی همون سخنرانی 2009 عرض کردم، گفتم پرچم‌های سیاه میاد وسط. ما تا رنگ پرچم‌های اینا رو من گفتم. دیگه از این دقیق‌تر می‌خوای یه نفر برات بیاد مشخص کنه، شاخصه برات بذاره که آقا اینا میان رنگ پرچماشون هم سیاه انتخاب کنن. چرا سیاه انتخاب کنن؟ چون تو روایاتمونه. یکی از نکات دیگه که خیلی عرض کرده بودم و واقعا تأسف خوردم از این جهت که اینو دیگه چرا ندیدن بعضی از اینها، این که من دیگه این همه در مورد فراماسونری نماداش صحبت کردم. یکی از اصلی ترین نمادهای اینها بیوه زن جناب آقای اوسیریس اسمش بود، بلند بگید. شما همتون بلدید، بعضی از این آقایون بلد نیست. خب اونجا چی میگفتم؟ گفتم عبارت آیسیس بر اینا مقدسه. اینا وقتی بخوان یه چیزو بسازن چیکار میکنن؟ میان یه جوری رپ میدن. بله مثلا آیسیس رو میکنم مخفف نمیدونم اینترنشنال سکیوریتی، نمیدونم مثلا فلان، این آیش این اسمش بره، نمیدونم این مثلا اینترنت، این آیش اینترنت میکنم مثلا اسش سیستم، نمیدونم 10 شرکتی که این صهیونیست‌ها متعلق به خودشون بود، میومدن چیکار میکردن؟ با همین عنوان اسپوزاری میکردن. زمانی که دیگه بابا یه گروه اینطوری ایناس میسازن، میتراشن و 5-6 سال قبلش هم با اومدن امثال معلوم میگم، فقط من گفتم، اما خب وقتی نگاه میکنم فقط من گفتم. خب اومدن بهت دارن میگن که بابا اینا با همین اسم میان، پرچم سیاه دستشون میگیرن، مسلمان کشی میکنن، هدف اصلیشون ایرانه. دیگه اینا نباید آماده میکردیم ما خودمونو. آیسیس، اینا آیسیس رو علم کردن. آی اسلامیک، اسش استیت، آی عراق، اس شام. خب در حالی که آی اس آی ال هم میتونه بشه لونت. خب اما اینا تاکید رو چی بود؟ آیسیس. بعد این اسم چه خود اینا میفهمن، خود اینا اون ابراز وجود خودشونو میکنن. اون موقع این آقایونی که اومدن میگن آقا این نمادا چه فایده داره میگه. خب نگاه کن دیگه، از این که مهمتر این همه شیعه دارن قتل عام میکنن، این همه شیعه سنی به جون هم انداخته، بخشای از سوریه و عراق گرفته، مرزا رو از بین برده. فتنه از این سهمگین‌تر و سنگین‌تر. آیا ما نباید شروع می‌کردیم کلیپ ساختن تو شبکه‌هایی که به زبان عربی داریم مردم رو آماده می‌کردیم؟ چرا همش توجیه؟ چرا زودتر یه بار ما پیشگیری نکنیم؟ در مورد سوریه عرض نکردم که آقا اینا با ماجرا رو با داستان شیمیایی میارن مثلا. بعد گفتن سوریه سلاح شیمیایی داره، بعد فشار آوردن روی سوریه. خب اینا علم غیب نیست، اینا همین رسانه‌ها اینا رو چک کنی میفهمید وقتی از ذهن مردم آماده میکنن چه جوری دارن کار. Why are we defending borders that we have no place even putting those borders in place? Let them kill each other. Let them kill each other. I know it sounds horrible, but this is insanity. اینها دارن از روایات ظهور به نحو خیلی خطرناکی دارن استفاده میکنن. Last night we also took strikes to disrupt plotting against the United States and our allies by seasoned Al-Qaeda operatives in Syria who are known as the Khorasan Group. It's the Khorasan Group. Once again, it must be clear to anyone who would plot against America, try to do Americans harm, that we will not tolerate safe havens for terrorists. خواهشاً هر چیزی شنیدید باور نکنید، خودتون برای این فتنه‌های آخرالزمانی آماده کنید. داعش با یک مبنای نگاه آخرالزمانی صهیونیستی طراحی شده، روایتی که دوست داشتن استفاده کردن، روایتی که نمی‌شده نه. عزیزان، اسلامی که ما بهش اعتقاد داریم شیعه و سنی، بله خب شیعه با ما نزدیک‌تره، تعارف هم مثل گروه بود. خب اما اهل سنت برادران ما هستن، نه دقت نه دیپلماتیکا. نمیخوام دیپلماتیک حرف بزنم بگم برادران، واقعا برادران هستن. مسیحی پیغمبر رو قبول نداره. قرآن بهش میگه چی؟ اقربهم موده. میگه مسیحی ها در مودت به شما خیلی به شما نزدیکه. حالا کسی که پیامبر منو قبول داره، حب اهل بیت داره، قبله منو قبول داره، قرآن منو قبول داره، نماز میخونه، ها این برادر من نباشه؟
تأسف میخورم واقعا برای خودمون که چرا تو کشورهای غربی اینا فیوچرولوژی دارن، آینده پژوهی دارن. اون سال من یادم زمان که این سخنرانی انجام دادم یک جریانی خیلی تو کشور بنده رو اذیت کرد و اینا خیلی هم مصر که بنده رو ممنون سخنرانی کنم که تا همین الان هم سعیشون ادامه داره. یعنی خیلی عجیبه، شما بابت دانستن بیشتر باید جواب پس بدید.